سلام، به یکی دیگه از ویدیوی کانال من خوش اومدین. توی یکی از همین شب‌های بهاری اومدیم به باب همایون در مرکز شهر تهران و تا از خیابون معروف به خیابون قزاش دیدن کنیم. چند سالی هست که در این خیابون قدیمی غرفه‌های غذا در کنار هم خیابون غذا رو به وجود آوردن. خیلی قشنگه نه؟ در این شب‌های سال نو میزبان مسافران در ایام نوروز هستن. خیابون باب همایون یکی از قدیمی ترین خیابونای تهرانه که در ضلع شمالی بازار بزرگ تهران قرار گرفته که امروزه این خیابون به بورس فروش کت‌شلوار تبدیل شده. برای اومدن به اینجا میتونید به نزدیکترین ایستگاه مترو بریم و تا ایستگاه امام خمینی در خط 1 مترو تهران بیاین و اگر با ماشین قصد اومدن به اینجا رو دارید میتونید در نقشه موبایلتون میدون امام خمینی رو سرچ کنید. فقط اینو بدونید که این منطقه در محدوده طرح ترافیک قرار داره و باید بعد از ساعت طرح ترافیک به اینجا بیایید. زیاد صحبت نمی کنم تا بریم با هم این ویدیو خوشمزه و لذیذ رو ببینیم و از اون لذت ببریم. اگر از این نوع ویدیو هم خوشت اومد میتونی کانالم رو سابسکرایب کنی و این ویدیو رو لایک کنی. این رو هم لازمه بدونید که اگر اطلاعات بیشتری از این ویدیو نیاز دارید میتونید زیرنویس رو روشن کنید تا به صورت زیرنویس از اطلاعات لازم بهره مند بشید. تستش بی‌ضرره، هم برای شما هم برای ما. نخری ناراحت نمیشم، نخوری ناراحت میشم. تست بفرمایید. Birce. نیا دیگه. مشکل نداره. ببین دیوارا شد. بیا وای یه بده من اینو بده من تو بخور
اون جوجه چیه؟ اون جوجه عربیه؟ اونو نه ما 3 نفری. بفرمایید کش لواشک بار تازه سوغات شهر کرد بفرمایید شیرنیای تازه کرمانشاه بفرما نان برنجی نان خرمایی کاک تازه خانومی که میوه خوش رفیق من سنگ صبور غم ها به دیدنم بیا که خیلی تنها میدونی دوست دارم هر جا باشی حتی از من اگه جداشی بازم بازم تو صدام عشق تنها تکرام دوست دارم آرزومی هر جا میرم روبرو میرسم با تو عاشقون از این حال من یه نشونه ما هم میریم یه بریم اونجا رحمانیا بگم که همین داداش منه همه چی چقدر طول میکشه؟ باز سلام خسته نباشی.
مونا خوراکی 180 نه به خوبی نگو ببینید مرسی از اینکه تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. اگر از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید. ویدیوهای خیلی زیادی از ایران توی کانالم هست که میتونید تماشا کنید. تا یک ویدیو دیگه، بدرود.